در مکتب دولتی اختصاصانیده شده عموم تعلیم رقم 21 ناحیه سمرقند بخشیده به تقدیمات کتاب نوبتی عالم تاریخ‌نگار بدلشناس دستبرور مکتب همگانی نام برده استاد دانشکده دولتی زبانهای خارجی سمرقند داننده بهترین زبانهای عربی و فارسی جنگچی بین الملل تورابک اسکندری با نام تقدیر چهارراه‌لره یعنی چهارراه تقدیر تدبیر ادبی بدیعی دایر گردید. در آن اهل قلم سمرقند فرزندان و پیوندان، خادمان وسایط اخبار عاموی، شاگردان تورابک اسکندری و خوانندگان و آموزگاران مکتب رقم 21 اشتراک کردند. هدف از گذراندن این گونه چاره‌بینی‌های ادبی بدیعی در مکتب شناس نمودن مؤلف با خوانندگان، با کار و پیکاری استاد را شناس نمودن با خوانندگان مکتب و حاضرین این محفل می باشد. من امید دارم که چاره‌بینی امروزی ما خیلی مضمونناک گذشته ایستاده است و به حاضرین به خوانندگانمان علل خصوص به مهمانانی که امروز در اینجا قدم رنج نمودند اهل ادب اهل سخن یک تاثیرات کلان می بخشد و درباره در آینده تربیت کردن نسل نورسی امروزی ما در راه میهن‌پرستی ادبیات دوستی یک تکان کلان می بخشد. در تدبیر رئیس شعبه ولایتی اتفاق نویسندگان ازبکستان تاشپولاد توگالوف، سردبیر مجله دردانه شرق اسدالله شکوروف، محرر روزنامه ناحیوی گلاباد تانگی نورمراد کریمزاده و دیگران به سخن برآمده درباره نقش ادیب در ادبیات تاجیک و ازبک، عاید فعالیت علمی و پهلوهای گوناگون ایجادیات و کتاب تازه نشر استاد تورابک اسکندری حرف زدند. Domla To'rabek Iskandari bizga 1989-yilda universitetda dars berganlar eski o'zbek tilidan. O'shandan beri domlalarni haliga yaxshi ko'rgan shogirdi bo'lib qolib, domlalar bilan birga ijod qilyapmiz. Domlalarning juda ko'p kitoblari chiqqan. U kishi asosan bedilshunos olim hisoblanadilar. Domlalar juda ham to'g'ri so'z insonlar, qat'iyatli inson, talabchan inson. Bitta narsani mahkam ushlasalar to oxiriga yetkazmasalar qo'ymaydilar. Odam juda ham tarixni, eski o'zbek tilini juda yaxshi biladilar, arab tilini yaxshi biladilar, rus tilini, fors tilini yaxshi biladilar. Domla hamma sog' salomat yursinlar, bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatib yurgan ijodkor inson. به صفت معلومات گفتن جایز است که موصوف راهی پرپیچ‌وتاب زندگی را آمرانه طی کرده به قله‌های بلندی مراد رسیده است. این جهت در ویدیونوار مخصوصی که بخشیده به حیات و فعالیت تورابک اسکندری نمایش داده شد نیز عکس خود را یافته است. ما قلم بر سر کشیدیم اختیاری خویش را، اختیاری آن است که قسمت کند درویش را. زیب دردی جهان غافل است از عافیت بخشی، چی داند استخوان نشکسته قدر مومیان را. قامتی خم خجلتی عمری تلف گردیده است، هر قدر می ناتهی است سرنگونتر می شود. بیزر نمی توان زد پا در حریم کعبه، مفلس مکان ندارد در خانه خدا هم. با چنین انسانی کامل در قطار همپیشگان و همزبانان و شاگردان فرزندان نیز بر حق می فخرند. پدر من برای من یگانه، برای اون کس یک شعر گفته میتیم که همه گپم در همانجاست. پدر در تشنگی دریا، پدر در تنگی ها دنیا، پدر دارو، پدر درمان، پدر روشنگری دلها. پدر هست مشکل آسان است، پدر هم مرهم جان است. اگر خرسند کند ما را همان دم چهره خندان است. پدر باشد نباشد غم، نباشد مشکلات هر دم. پدر نیروی فرزند و پدر یک عالم بیغم. پدر رهبان انسان است، چوشم تا روز فروزان است. دل فروز ترنم پدر جان است، پدر جان است. در قسم بدیعی تدبیر خوانندگان مکتب رقم 21 با برآمدهای جالب خود حاضرین را خوشنود نمودند. گلدخترکان رقص و سرودهای دلنشین را اجرا نموده شعرها قرائت کردند. از فتنه این زبانی قلم احتیاط باش، غافل مشو که گردن ما را گرفته ای.
با ذوق کوثر و الوان نعمت خون مخور بدل بهشت آن بس که یابی نانک گرم آبک سرده. خاک نگردیده نتوان به راحت یافتن. صندلی در دیسری هر شعله خاکستر بود. با چشم بندی جهان این چه سحر پردازی است که به حجابی آن جلوه از نقاب گذشت. زندگی محروم تکرار است و بست، چون شرر این شعله یک بار است و بست. از شکست شیشه ای نازک دلان اندیشه کن، شیشه را گر بشکنی هر پاره آن خنجر است. باید گفت که کتاب تقدیر چهاره‌لری چهارراه تقدیر تورابک اسکندری اثری یادداشت ترجمه حالی خود ادیب بوده واقعه‌های حیاتی اثر گذرانیده مؤلف را در بر میگیرد که جهت تربیوی و حیات آموزی دارد. برآمدهای صحنوی که از جانب طالب علمان مکتب رقم 21 ناحیه سمرقند در اساس واقعه‌های کتابی مذکور نمایش داده شدند پسند حاضرین گردید. Qalanderbek 1932 yilda. Olam, zamon nozik. Darsda ma'ruzalarni arabcha yozma. Inson o'zining to'g'ri bosgan joyini, qaysi o'rinlar ekanligini va qaysi o'ringa olib taqalishini چی سازد می پیری با دلی غفلت سرشتی من که بر آلایشی باطن تصرف نیست صابون را. صد جان و دل فدایی یک مدعای مادر، فتح و گشایش آرد دست دعای مادر. بشنید گر صدایم دنیای سخت کشان، انگیزه شاید از الله خواهی مادر. در رفت چاره‌بین استاد صنعت حضرت قل همراه قلوف یک چند ترانه های دلنشین را با آواز زنده اجرا نموده دوره را حسنی تازه بخشید. خندان اگر نمیکنی گریان مکن مرا، آباد اگر نمیکنی ویران مکن مرا. خوشبخت اگر نمیکنی از بختم مزن، خوشبخت اگر نمیکنی از بختم مزن. شادم اگر نمیکنی نالان مکن مرا، شادم اگر نمیکنی نالان مکن مرا. در آخر چاره‌بین موصوف به سخن برآمده به همه آنهایی که در نشر این کتاب کمکش کردند، اینچنین به آنهایی که برای تشکیل این چاره‌بینی سهمگذاری نمودند منتداری خود را اظهار کرد و اینچنین نورسان و جوانان را به وطن دوستی و میهن پروری دعوت نمود.